سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به کانال گرین واک. امیدوارم که شاد و سرحال و قبل پر انرژی باشید. ما امروز در ساحل گیسوم هستیم، در استان گیلان. این ساحل یکی از معروف ترین ساحل های ایران به شمار میره. در کنار این ساحل جنگل گیسوم هم وجود داره که میتونید از هر دوتای این جاذبه‌های دیدنی لذت ببرید. خب الان که داریم میریم به کنار ساحل و میریم در خط اول ساحل و ببینیم مردم در هیاهو و شادمانی چه کار میکنن. و بعد از اینجا هم میریم به جنگل گیسوم. البته در حین سواری با ماشین فیلم از اونجا میگرفتم و به شما نشون میدم. شما عزیزان میتونین به دل جنگل بزنین و اونجا مشغول به حالا استراحت و کباب پختن و هر جوری که راحت تر هستین بتونید اوقات خوشتون رو سپری کنید. اینو بگم که اگر میخواین به این ساحل بیاین باید بیاین به جاده رشت آستارا و 14 کیلومتری رضوان شهر. تابلوی ساحل گیسوم مشخصه و میتونین به اینجا بیاین